چهارم اسفند 1317 در شهر آبادان متولد شدم. پدرم میرزا عبدالرحیم اهل شیراز بود. در سن 23 سالگی پی کسب و کار را میفته، میره به سراغ عموش که در بمبئی هند بوده و در اون شهر بمبئی ماندگار میشه با حلقه پارسیان هند که میدونید که اونها بعد از تسلط اسلام یه عده نفی بلد شدن یا بنا به خواست خودشون راهی کشورهایی مثل هند شدن، در اونجا به پارسیان پیوستند. پارسیان در هند طبقه ثروتمند و روشنفکر بودند که هنوز اعقابشون بودند و هستند. پدر من اونجا با نشریاتی مثل حبل المتین که چاپ بمبئی بوده آشنا میشه، یواش یواش جذب این افکار ایرانیان پیش از اسلام میشه، البته بدون اینکه دین خودش رو ترک کنه، ولی خب ذهنش بیشتر جذب مسائل تاریخی میشه. اونجا میمونه تا اینکه بعد از چند سال خسته میشه، میل به بازگشت به وطن مألوف که شیراز باشه میکنه. در مسیر بازگشت برمیخوره به بندری به نام محمره که همین خرمشهر کنونی باشه. از محمره بهش میگن که شرکت نفت ایران انگلیس یعنی بریتیش پترولیوم قصد تأسیس پالایشگاه نفتی داره در آبادان. این پالایشگاه نفت اونجا ساخته میشه. پدر من چون ضمناً علاوه بر مسائل فکری و کتاب و روشنفکری اهل معیشت و زندگی هم بوده، اهل کسب و کار هم بوده، یواش یواش اون درگیر کارهای کسب و کار میشه و ماندگار میشه، به طوری که نفوذی هم پیدا میکنه، شهردار به اصطلاح انتخابی شهر میشه. پدر من معتمد شهر میشه، به طوری که آدمایی مثل ناخدا خلف پدر نجف دریابندری وقتی میخواسته به سفر دریا بره میامده پولش رو میذاشته پیش پدر من، یا امثال اون آدمهایی که دوستانش بودن. البته به همین دلیل ما سابقه الف و دوستیمون با شخصی مثل نجف دریابندری به روزگار کودکی برمیگرده، چون پدر ایشون ناخدا خلف دوست صمیمی پدر من بوده. من در اون شهر متولد شدم. در شهر آبادان به دبستان کمال الملک رفتم. کمال الملک در منطقه باوارده بود. من بایستی با بلم به اون طرف شط می رفتم، از اونجا عبور می کردم تا می رسیدم به مدرسم و بعد بر می گشتم. طبیعی است که پدر من که کارمند شرکت نفت نبود، ولی چون آدم متشخص و معتمد اونجا بود، ما میتونستیم از این نهادهایی که در اختیار کارمندان عالی رتبه شرکت نفت بود مثل تنیس و استخر شنا و گلف و اینها استفاده بکنیم. دنیای کودک من دنیای آرامی بود، برای اینکه اون چی که متاسفانه در هم نسل‌های من بوده یه سایه‌ای از محرومیت و فقر بوده. من این موهبت رو داشتم که پدرم چون عقل معاش داشت و برخوردار بود از تمکن، ما مشکل مسائل مادی نداشتیم خانوادگی. من یادمه که خونه بزرگی که ما در آبادان داشتیم چندین اتاق داشت. یکی از اتاقها اتاقی بود که بنشن اونجا کیسه‌های برنج و پیت‌های حلبی روغن و اینا انبار می‌کردن. تابستونا پدرم
چون هوا گرم بود اونجا، خربزه و هندوانه و طالبی سرشار اونجا چیز میکرد اینا. بعد به فکر عواطف ما هم بود، چون مرد حساسی بود. مثلا میدید که من به کبوتر علاقه دارم، میگفت که ایرج میخوای برات یک لونه کفتر بسازم؟ میگفتم آره بابا. اگر توی راپله خونه ما یک لونه کفتر ساخت، به طوری که من با بغبغوی اینها، با صدای اینها و اینا خیلی دلخوش بودم. میبردم اینها رو روی پشت بام پرواز میدادم. بعدها که من در شعر مثلا مهدی اخوان ثالث و شفیع کدکنی با این پرواز کبوترها یاد خاطرات کودکی خودم افتادم. خاطرات کودک من خاطرات خوشی بود، به دلیلی که شهر آبادان در واقع یک شهر فرنگی بود. بعدها که من رفتم به آکسفورد در انگلیس، دیدم که شهر آکسفورد و کمبریج از نظر ساختار مثل همین شهرهای کلونی های انگلیسی بود، مثلا شهر آبادان، یعنی همون باغ و باغچه و همون فضا و همون نهادهای ورزشی و فرهنگی و سینما در آبادان. خب سینما به زبان انگلیسی چیز بود، به این دلیل ما از همون زبان کمابیش از نظر حوزه لغوی انگلیسی آشنا بودیم. همین دوستان ما مثل نجف دریابندری اینها زبان انگلیسی رو از همین راه یاد گرفت. فضای زنده فرنگی ما بود. یکی از دوستان پدر من که یهودی بود به نام الفی، این الفی صاحب نشریات بود، به طوری که نشریات لایف و تایم و مجلات فرهنگی امریکایی انگلیسی رو می آورد در آبادان و ما می دیدیم. و دوستان ارشد ما، اونهایی که مثلا مثل نجف دریابندری، از طریق همین نشریات و کتاب‌های انگلیسی بود که با فرهنگ غربی آشنا شدیم. بعدها دیگه غرب و یا مثلا اقامت در انگلیس برای ما چیز خیلی ناآشنایی نبود، بچه‌های قدیم آبادان. بله. در همون دورانی که من میرفتم به مدرسه کمال الملک، من خاطری دیدم که هنوز در ذهن من مونده و منو رنج میده. یه معلم تاریخ و جغرافیا داشتیم، معلم خیلی شریفی بود، جوانی بود. خب ما بچه بودیم دیگه، مثلا ما 10-12 سالمون بود. این آقای ایرمانی خیلی سعی داشت در مسئله مبحث تاریخ ساسانیان که میگفت اسباب سقوط سلسله ساسانی هم به ما بگه. حرفای میزد که از حد درک و شعور ما بالاتر بود، ولی او وظیفه خودش میدونست که این حرفا رو بزنه. من روزی که داشتم از مدرسه ساعت 4 بعد از ظهر برمیگشتم به خونه که برم اونجا بلم سوار بشم بیام این طرف چیز، چون خونمون در آبادان بود، دیدم که 2 نفر مرد تنومند و قوی هیکلی افتادن به جون این معلم من و شروع کردن اینو زدن به قصد کش. من همینجوری چیز میکردم که چرا آقای ایروانی رو میزنید، چرا فلان، با اون زنوان مظلومانه و بچگانه و متضرعانه. ولی خب اونا وظیفه داشتن این کارو بکنن. بعدها معلوم شد که این ایروانی عضو حزب توده ایرانه. اینها از طرف رئیس فرهنگ که وابسته به مسئولان امنیتیه خواستن که این رو تنبیه کنن که این دیگه نره تو کلاس، حرف زیادی نزنه، یا چون یا این که بعد من توی خیابون دیدم که نجف دریابندری و خواهرش رو زدن، به همین چیزا انداختن تو کامیون فرمانداری نظام. ما سربازا بودن، انداختن به قصد کشیدن، داده عینک شکست. اینا من شاهد عینی بودم. یعنی خاطراتم در سن مثلا 12 سالگی اینجوراست.
بعد پی بردم که واقعا جامعه ما چه جامعه خشنیه. آخه معنی نداره الان من نسبت به حزب توده هیچ عقیده‌ای ندارم و هیچ باوری ندارم، ولی خب حزب توده یا نمیدونم فداییان اسلام، حزب ایران، طرفدار نهضت ملی ایران، همه اینها عقاید متفاوت دارن. چرا نبایستی ما تحمل بکنیم؟ غرضم نیست که این مسئله تحمل و تساهل و به قول فرنگی تالرنس رو من پی بردم از همون دوران خردسالی که جامعه ایران مشکلش این است که عقاید مخالف رو برنمی‌داره. زمان دکتر مصدق رو من یادمه که یک آزادی داده بودن در اون دوران کوتاه که تمام نشریات از چپ چپ تا راست تا مخالف شاه تا موافق شاه تا مذهبی اینا اجازه انتشار داشتن و همش می آمدن پیش نخست وزیر که مصدق بود می گفتن که آقا این خطر ما رو تهدید میکنه. متدینین میگفتن خطر الحادی هست، روزنامه های چپی هست، کمونیست ها هستن. کمونیست ها می آمدن میگفتن مرتجعین هستن و مذهبیون، شما چرا اجازه نمیتون؟ مصدق میگفت که من اجازه نمیدم که هیچ صدایی خاموش بشه. ولی خب واقعا این چنین بود که دوران متاسفانه کوتاه بود. اگر دوران مصدق میپایید شاید ما اندکی با این مفاهیم دموکراسی آشنا میشدیم. بعد من رفتم به دبیرستان رازی آبادان تا کلاس دوم دبیرستان اونجا بودم. بعد از اونجا بعد از فوت پدر من راهی تهران شدم. برادر ارشد من که در کار تجارت چینی آلات بود با چین و ژاپن در عمل سرپرستی ما رو به عهده گرفت. اون موقع 14 سالم بود. من آمدم در دبیرستان شماره 1 هدف. میدونید گروه فرهنگی هدف گروهی بود که بهترین معلمان رو اون زمان داشت. هم کلاسی های من در اون زمان سیروس تاهباز بود، امیر طاهری بود، خبرنگار که بعد رفت انگلیس. خیلی از همون زمان علاقه داشت به کارهای ژورنالیستی و پدر امیر طاهری معلم انگلیسی ما بود که خیلی آدم بامزه‌ای بود. اینها اصلا شوشتری هستن. مثلا میخواست که حروف بسیار پرپوزیشن، حروف اضافه رو در زبان انگلیسی به ما درس بده، مثل نصاب و سبیان که به خاطر ما بمونه. میگفت این چیزی توی چیزی، آن چیزی روی چیزی، اینجوری چیز. آدم بامزه‌ای بود ولی خب معلم انگلیسی خوبی هم بود. این امیر پسر این اسدالله طاهری معلم انگلیسی ما بود. خطیب رهبر بود که معلم ادبیات ما بود. جزء انجمن ناصح بود که از انجمن‌های قدیمی ادبی تهرانه. بسیار آدم خشک و منضبط و اهل ادبیات امروز و شعر نو اینها اصلا نبود. من یادمه که ما ساعت‌های فراغت که پیدا می‌کردیم با این سیروس تاهباز از مدرسه می آمدیم بیرون، می رفتیم به کافه نادری. کافه نادری در اون روزگار پاتوق روشنفکران سرخورده ایران بود. اینها بعد از کودتای 28 مرداد در اونجا جمع می شدن. غالبا متاسفانه روی آورده بودن به مواد مخدر و هروئین و کوکائین و اینا. من با سیروس یادمه که اولین بار نصرت رحمانی رو توی این کافه نادری دیدم. ما می رفتیم اونجا و می نشستیم به
حرف زدن، آشنایی. خیلی ما کنجکاو بودیم، بچه‌های چیز، ولی دوست داشتیم با این شاعران آشنا بشیم. محمد ظاهری رو من اونجا دیدم، منوچهر نیستانی رو اونجا دیدم که متأسفانه الان همشون از دست رفتن. تنها ما به ادبیات کلاسیک بسنده نمی کردیم، دلمون میخواست که فضاهای باز، فضاهای چیز، چون من اینها به هر حال از نسل قبل از 28 مرداد 32 بودن، با اینها آشنا بشیم. دلم میخواست که ببینم که امروز چه میگذره، دنیای غرب چیه، ادبیات چیه، شاعران، نویسندگان در اونجا. به همین دلیل خب مشتاق بودیم که این روایت ها رو از نسل به اصطلاح چپ اون زمان که بیش از ما آشنا بودن به اون ادبیات، چون ما میدونید که خودشون تحت تاثیر مثلا افرادی مثل احسان طبری بودن که اون خودش با ادبیات غرب آشنا بود. ما میخواستیم که پلی بزنیم به سوی تجدد. بعد از ما این پاتوق‌ها کمابیش حفظ شده بود، از قبیل هم کافه فیروز بود و کافه نادری بود. کافه فیروز در همون خیابان نادری بود که بعدها اونجا شد پاتوق آل احمد و اینها. کافه نادری متقدم بر اونا بود به دلیل اینکه میراث صادق هدایت بود و بزرگ علوی، اونا میشستن اونجا. خیلی از اینکه با اینها در می‌آمیختیم و صحبت می‌کردیم راجع به مسائل ادبیات و اینها، خیلی برای ما شوق انگیز بود. من یادم کتاب ترمه نصرت رحمانی رو من تو کیفم داشتم. خب از مدرسه آمده بودم، با یه حالت حج و حیا و ترسی دادم به نصرت رحمانی که شاعر قلندری بود بعدها هم که خب دوست ما شد. گفتم که آقای رحمانی ببخشید ممکنه که یک سایه دستی امضایی بفرمایید و اینا. یه نگاهی به من کرد، گفت اسمت چیه؟ گفتم ایرج. گفت نوشت، کتابش رو دارم، ایرج عزیز، انقدر که شعرم را میفهمی دوستت دارم. نصرت رحمانی. بعدها خب با هم دوست شدیم دیگه تا آخر عمرم که در رشت مقیم شده. خیلی حرف قشنگی زده. بله. نه اینا به هر حال آدمای صاحب احساس بودن، صاحب فرهنگ بودن، با جریانات چپ کمابیش آشنا شده بودن، ولی خب بگذاریم از این که همشون بعد سر خوردن. این ریشه این علاقه از کجا میاد؟ ریشه علاقه از پدر من خیلی آدم روشن اندیشی بود. یعنی ایشون گفتم با وجود اینکه خودش اهل کتاب بود ولی کنجکاو بود به آنچه که در روزگار ما میگذره. مثلا من یادم دوره روزگار نو رو که در لندن چاپ میشد، ایشون گرفته بود، ایران باستان، حبل المتین، تمام اینا رو مشترک بود و تجلید کرده بود توی جلدای چربی، به طوری که بعدها که من آمدم برای تحقیقم در دوره دکتری و موضوع روشنگران ایرانی در قرن 19 رو انتخاب کردم، از میراث مکتوب پدر خیلی برخوردار شدم، از قبیل همین مجلاتی که آثار این میرزا فتحعلی آخوندزاده، میرزا خان کرمانی، زین‌العابدین مراغه‌ای، طالبوف، اینا توی اینجا منعکس شده بود. اون زمان من اینا رو ورق می زدم و با اشتیاق می خوندم. ناگفته نماند که من از همون زمان خیلی علاقه‌مند به فعالیت‌های فرهنگی بودم، چون پدرم با کتاب مانوس بود و آشنا بود و دوستانی که به سن خالش از روشنفکران شهر بودن با اونها دمخور بود، طبیعی است که من در کنار او هم با این مفاهیم فرهنگی آموخته و آشنا شده بودم. به این دلیل اون زمان ما یه روزنامه‌ای در می آمد به نام نوباوگان ایران که جاد اولین نشریه بچه‌ها بود که بیشتر این کارتون و جدول و نقاشی و این چیزا داشت و داستان‌های کوتاه به زبان ساده که ترجمه می‌کردن از گونپون کریستو اینا به زبان. من خیلی علاقه‌مند بودم که این روزنامه رو که خودم میخونم و ازش بهره میگیرم، لذت میبرم، بچه‌های دیگه هم بخونن. اصلا این میدونی یه شمی میخواد
کسی به شما نگفته که شما اصلا بیاد این کارو بکنید، ولی شما دوست دارید که این فرهنگ رو بپراکنید، بایستی در وجود شما باشه. من رفتم از یک کتاب فروش شهر آبادان بود، آقا رضا حقایق، گفتم که یه 10 شماره از این نوباوگان ایران رو بدید که من برم به بچه ها بفروشم. اون خیلی تعجب کرد، چون پدر منم اونجا آدم سرشناس، گفت یه روزنامه فروش نیستی؟ روزنامه. گفتم نه آقا رضا، من پول نمیخوام، تو چند میفروشی همین پول رو من به تو برمیگردونم، من میخوام اینا رو به دست بچه ها برسونم. من نوباوگان ایران رو که بردم توی صحن مدرسه که این رو پخش کنه، همه بچه ها به مقتضای سنشون ریختن رو سر من، همه رو گرفتن و چیز کردن و در واقع هدر رفت. بعد من شماره بعد کارم رو یاد گرفتم، 10 شماره بعدی رو بردم به اون فراش مدرسه، گفتم در رو باز کن، اون پنجره رو به حیاط رو باز میکرد، در رو از پشت بستم، روزنامه رو همون مثل گیشه میدادم، پولش رو میگرفتم و بعد روزنامه رو اینجوری میفروختم. شاید همین بود که بعدها که من رفتم به دانشگاه، بعدها که من رفتم به تلویزیون ملی ایران، منو برانگیخت که برنامه‌هایی در زمینه شهر آفتاب، مثلا معرفی و بررسی کتاب، اندیشه و هنر در زمینه معرفی بزرگان و اهل هنر و فرهنگ و اینها، ادبیات ایران جهان، بعد تمام اینا رو در یک مقیاس وسیع‌تری برای مردم ارائه بکنم. این انگیزه فرهنگ، تبلیغ فرهنگ اصلا از دوران کودکی در ذهن من بود.